چرا پول درآوردن میتونه عمیق‌ترین آزمون معنوی ما باشه؟ خیلی از مردم میگن میخوان ثروتمند بشن، اما اغلب تلاش برای ثروتمند شدن همون چیزیه که آرامش ما رو آروم آروم از بین میبره. آیا پول فقط یه آزمون مالیه یا یه آزمون معنوی؟ هیچکس واقعاً در این مورد حرف نمیزنه. به ما گفتن موفقیت رو دنبال کنیم، ثروت بسازیم و برای آزادی مالی سخت تلاش کنیم و شاید در اعماق وجودمون باور داریم که پول بیشتر بالاخره چیزی که در درونمون شکسته است و ترمیم میکنه. اما اگه جستجوی پول در واقع عمیق‌ترین زخم‌های ما رو تحریک کنه چی؟ امروز به ذهن کارل یونگ، روانپزشک افسانه‌ای سوئیسی سفر می‌کنیم. به باور یونگ پول درآوردن میتونه نهایی ترین مرحله رویارویی ما با ناخودآگاهمون باشه. این ویدیو درباره نفرت از ثروت نیست. مهم اینه که ما موضوع رو به وضوح ببینیم. چرا برای خیلی از مردم مسیر دستیابی به پول جاییه که جنگ درونی واقعیشون شروع میشه. تا انتها همراه ما باشید، چون قراره دلایل روانشناختی پنهانی رو واکاوی کنیم که باعث میشن با وجود هوش، توانایی بلند پرواز بودن و ویژگی‌های مثبت زیادی که در ما هست، از نظر مالی احساس کنیم که داریم همیشه در جا میزنیم. و مهمتر از اون به این میپردازم که پول چطور روح انسان را به بوته آزمایش میذاره. بیاید با یه سوال شروع کنیم که احتمالاً هیچ وقت با صدای بلند از خودتون نپرسیدید. چرا پول میخوام؟ نه، منظورم دلایل سطحی مثل پرداخت اجاره خونه یا مراقبت از خانواده نیست. واقعاً چرا ما پول میخوایم؟ برای خیلی از ما پول فقط وسیله‌ای برای بقا نیست، بلکه پول یه آینه است. آینه‌ای کج و معوج که تمام باورهای درونی شده ما درباره ارزشمندی، امنیت، عشق و کنترل را بازتاب میده. یونگ معتقد بود که سایه، یعنی بخش‌هایی از وجودمون که سرکوب شده یا نادیده گرفته میشه، اغلب تصمیمات ما رو کنترل و هدایت میکنن. این موضوع در مورد پول کاملا صدق میکنه. بهش فکر کنید. آیا در کودکی به خاطر موفقیت یا داشتن چیزی تحسین می شدید یا به خاطر نداشتن میزان کافی از هر چیزی احساس شرمندگی کردید؟ آیا در خانه شما پول به معنی آزادی بود یا ترس؟ نکته‌ای که هیچ کس به شما نمیگه اینه: رابطه ما با پول کمتر منطقیه. ما رابطه منطقی با پول نداریم. رابطه ما با پول بیشتر احساسی، عمیق و اغلب ارثیه. شاید امروز به دنبال درآمد 6 رقمی باشی، ولی چیزی که واقعا دنبالش هستی تایید، امنیت یا تایید پدرتون یا آرزوی عمیق کودک درونتونه تا بالاخره احساس کافی بودن کنه. این همون تله است، چون میتونی پول بیشتری به دست بیاری ولی همچنان احساس پوچی کنی. میتونی به اهدافت برسی ولی همچنان احساس اضطراب کنی. چون باورهای ناخودآگاهی که میگن پول شما رو کامل میکنه هرگز واقعا در مورد پول نیستن. وقتی یونگ گفت و شما آن را سرنوشت مینامید، دقیقا همین الگو رو توصیف میکرد. شما فکر میکنید در حال ساختن یک کسب و کار یا مسیر شغلی هستید، اما چیزی که واقعا میسازید مکانیسم مقابله‌ای شماست. و حالا میخوام بررسی کنم که چطور سرمایه‌داری هویت شما رو به گروگان میگیره، چرا موفقیت اغلب باعث ایجاد شرم میشه و چطور میتونی داستان پول خودت رو به طور واقعی بهبود ببخشی، نه فقط برای حساب بانکیت. فرض کن بالاخره موفق میشی. درآمدت افزایش پیدا میکنه، سبک زندگیت بهتر میشه و دیگران کم کم متوجه میشن و به شما تبریک میگن و شاید حتی حسادت کنن. احساس خوبیه نه؟ ولی بی سر و صدا و تقریباً پنهانی یه فشار عجیب در درونت شکل میگیره. تو موفق‌تر شدی ولی مضطرب‌تر. تو محترم‌تر شدی ولی منزوی‌تر. و همچنان به دستاوردهات ادامه میدی، اما چیزی در درونت پوچ به نظر میرسه. اینجاست که آزمون معنوی شروع میشه. چون همونطور که یونگ دریافته بود، ایگو عاشق چسبیدن به نقش هاست. نقش یک فرد موفق، کارآفرین، نانآور یا ستاره. هر نقشی که تایید دیگران رو به همراه داشته باشه. و در دنیای ما پول بلندترین تشویق ها رو میخره.
اما اینجا هزینه‌ای پرداخت می‌کنید که هیچ کس ازش حرف نمیزنه. وقتی هویت شما با موفقیت در هم تنیده میشه، شروع می‌کنید به کنار گذاشتن اون بخش‌هایی از وجودت که با معیارهای موفقیت همخوانی ندارن. بخش‌های حساس و آسیب پذیرت، آرامش، بازیگوشی، نامنظمی‌ها و خود واقعیت. و به همین دلیل هرچه موفق‌تر میشی، بیشتر به شخصیت خودت شکل و شمایل میدی تا اون تصویر رو حفظ کنی. اما هر نقش آفرینی مستلزم سرکوبه. سرکوب ترس، شک، سرکوب حقیقت، تا جایی که بالاخره حتی بدون عنوان شغلی، بدون درآمد یا بدون تصویری که دور ارزش خودت ساختی، نمیدونی چه کسی هستی. طنز ماجرا اینجاست. موفقیت به ما به عنوان مسیر آزادی فروخته میشه، ولی برای خیلیا تبدیل میشه به زندان، قفسی طلایی ساخته شده از انتظارات و ترسی خاموش. چون زمانی که شروع میکنی به گرفتن تشویق برای نقابی که داری، برداشتن اون نقاب وحشتناک به نظر میرسه. اما چی میشه اگه اون ترس در واقع یه جور دعوت باشه؟ یونگ میگفت هر آزمون معنوی خودشو در قالب مسئله‌ای در دنیای مادی پنهان میکنه. در واقع دردی که در تعقیب پول احساس میکنی در مورد خود پول نیست. این درد مربوط به روان توست که تمنا میکنه به گوهر وجودت برگردی. همون حس ناکافی بودنی که تو رو تا دیر وقت سر کار نگه میداره و درگیر وسواس فکری نسبت به آمار و ارقام میکنه. ارزش خودتو با دلار میسنجی و این حقیقت نداره، بلکه این یه جور زخمی که میخواد باهاش روبرو بشی، اونم نه با تلاش بیشتر، بلکه با صداقت و راستی. پس بذار ازت بپرسم، آخرین بار کی با جاه طلبی خودت خلوت کردی و اونو زیر سوال بردی؟ نه اینکه قضاوتش کنی یا طردش کنی، بلکه بهش گوش بدی. انگیزه شما واقعا از شما چی میخواد؟ امنیت، تایید دیگران، گریز و فرار یا معنا و هدف؟ چون تا زمانی که از چرایی این تلاش و تکاپو آگاه نباشی، در یک دور باطل گرفتار میمونی و این دور باطل خودشو در لباس بهره‌وری و سود پنهان میکنه. اما این در واقع نوعی اجتناب از سکون، اجتناب از تأمل و اجتناب از نگریستن به درون خیشتن. اجتناب از اون پرسش ناراحت کننده اما رهایی بخش: من بدون همه اینها چه کسی هستم؟ هدف نکوهش پول نیست. پول قدرتمنده. پول به ما امکان خلق کردن، حمایت کردن و گسترش دادن میده. ولی وقتی به هسته اصلی هویت ما تبدیل میشه، ما چیزی مقدس رو از دست میدیم. پیوندمون با حقیقت درونمون. و این همون بخشیه که سرمایه داری هیچ وقت نمیخواد بهش دست بزنید، هیچ وقت نمیخواد لمسش کنید، چون کسی که در وجود حقیقی خودش ریشه داشته باشه، متقاعد کردنش سخت‌تره، فریب دادنش دشوارتره و کنترل کردنش بسیار دشوارتر. اگه این حرفا براتون آشناست، در ادامه با من همراه بمونید، چون میخوام به نیمه تاریک پول بپردازم، به الگوهای هیجانی که در وجود افراد ریشه دارن و مانع موفقیتشون میشن و به این که چگونه روایت‌های کودکی واقعیت مالی ما رو در بزرگسالی شکل میدن. اگه این مطلب براتون ارزشمنده، اونو با کسانی به اشتراک بذارید که گرفتار در دویدن بیوقفه به دنبال پولن و به کمی بینش نیاز دارن. شاید اونا بیشتر از چیزی که فکر میکنین به این موضوع نیاز داشته باشن. بیایید با چیزی شروع کنیم که بی ضرر به نظر میاد: به عادتهای مالی شما. شاید زمانی که مضطرب هستین ولخرجی میکنین. شاید پول رو جمع میکنین چون از دوباره فقیر شدن میترسین. یا شاید هر فرصتی برای کسب درآمد بیشتر رو تخریب میکنین بدون اینکه واقعا دلیلش رو بفهمید. ولی اینا عادت نیستن، اینا الگو هستند و الگوها اغلب داستانهایی هستند که مدتها پیش از آن که پول به دست بگیریم نوشته شدن. یونگ در مفهوم سایه به ما میگه که چیزی را که سرکوب میکنیم از بین نمیره، بلکه در پس زمینه عمل میکنه. یعنی بخشهایی از وجود ما که نادیده گرفته میشه، بخشهایی که ازشون میترسیم یا انکارشون میکنیم، در نهایت زندگی ما رو بدون اینکه حتی خودمون بدونیم کنترل میکنن.
و دقیقاً همین اتفاق در مورد پول هم میفته. اگه در دوران رشد، در دوران کودکی به شما گفته شده که پول بده یا اینکه آدمای ثروتمند آدمای بد و حریصی هستن، حدس بزنید وقتی شروع به کسب درآمد میکنید چه اتفاقی میفته؟ ناخودآگاه در برابر ثروت مقاومت میکنید یا شاید اونقدر محکم بهش میچسبید که تمام سیستم عصبیتون در حالت بقا باقی میمونه. چون کودک درون شما ثروت رو خطرناک میدونه. ببینید چطور این موضوع جنبه معنوی پیدا میکنه. یکی از عمیق‌ترین بینش‌های یونگ این بود که روان ما به دنبال تمامیت است، نه کمال. و این یعنی باید بخش‌هایی از وجودمون رو که طرد کردیم باز پس گیریم. این شامل اون بخش از وجود ماست که پول میخواد، اما همزمان از تغییراتی که ممکنه ایجاد کنه وحشت داره و این حقیقت تکان دهنده است. برای خیلی از مردم ترس از داشتن پول بیشتر از ترس از نداشتن پوله. زیرا چی میشه اگه ثروتمند شدن به این معنا باشه که دوستانتون با شما متفاوت رفتار کنند؟ چی میشه اگه خانواده‌تون شروع به درخواست بیشتر از آنچه در توان شماست کنن؟ چی میشه اگه مردم فقط شما رو برای چیزی که دارید دوست داشته باشن، نه برای چیزی که هستید؟ اینا همون سایه است، اون ترسه، اون احساس گناهه، اون حرفاییه که شما با خودتون میزنین وقتی که میخواین به سمت کسب درآمد بیشتر برید. این حس که به خاطر بیشتر خواستن آدم بدی هستی، این حس با نادیده گرفتن از بین نمیره، بلکه زمانی از بین میره که با اون روبرو بشی. وقتی باهاش رو در رو بشی و باهاش حرف بزنی، وقتی با اون باور قدیمی بشینی و بگی من دارم میبینمت و میفهمم چرا اینجا هستی، و وقتی بهش بگی دیگه نیازی ندارم که تو راهو نشونم بدی، شفای داستان مالی شما به معنای حساب و کتاب بیشتر یا بودجه بندی بهتر نیست، بلکه به این معناست که تمام وجود خودتو وارد این گفتگو کنی. کودک زخمیت، بزرگسال جاه طلبت و بخش‌های هراسان وجودت، همتون با هم وارد این گفتگو بشید. و همینطور بخش‌های قدرتمندت، تمام بخش‌هات، چون حقیقت اینه که تا زمانی که در درون خودت با پول به صلح نرسی، هیچ مقدار ثروت بیرونی هرگز کافی به نظر نمیرسه. و حالا بیا در این مورد حرف بزنیم که چطور واقعاً به روشی پول در بیاریم که با روح ما همسو باشه و اینکه چگونه روایت درونی خودمون رو بازنویسی کنیم تا ثروت به ابزاری برای شفا تبدیل بشه، نه به یک نقاب دیگه. این کار آسونی نیست، ولی کاریه که زندگی ها رو تغییر میده. خیلی از آدما هرگز اونقدری تأمل نمی‌کنن تا بپرسن چطور میتونم پول در بیارم بدون اینکه خودمو در فرایند پول در آوردن گم کنم. پس بیایید به این سوال بپردازیم: چطور میتونیم به شیوهی کسب درآمد کنیم که با درونمون همسو باشه، نه اینکه یک راه اجباری باشه یا یک راه ساختگی و نه راهی که با بیقراری و اضطراب همراه باشه. چطور دست از ایفای نقش برای پول برداریم و شروع کنیم به شراکت و همراهی با پول؟ یونگ معتقد بود که روح از طریق نمادها، از طریق رؤیاها و از طریق اشتیاق سخن میگه و اگه این پیام‌ها رو نادیده بگیریم، اگه فقط به چیزی گوش بدیم که جامعه بهش پاداش میده، ارتباطمون رو با حقیقت عمیق درونمون از دست میدیم. به همین دلیله که خیلی از آدما به دنبال شغلایی میرن که در نهایت بهشون احساس بی‌حسی و پوچی میده. اونها از قوانین بیرونی پیروی کردن، همه کارها رو درست انجام دادن، اما چیزی ضروری در این مسیر گم شده: صدای درونشون. مسئله اینه که کسب درآمد از طریق همراستایی با درون خودمون به معنی فرار از کار یا کنار گذاشتن جاه طلبی نیست، بلکه به معنی جهت‌دهی دوباره به کارهامونه تا از حقیقت درون ما سرچشمه بگیرن، نه از زخم‌هامون. یعنی از خودمون بپرسیم: من به طور منحصر به فرد برای ارائه چه چیزی اینجا هستم؟ چطور میتونم بدون خیانت به خودم ارزش آفرینی کنم؟ موفقیت اگه به جای فشار حس آرامش میداد چه شکلی بود؟ اینها پرسش‌های معنوی هستند و وقتی اجازه بدید این پرسش‌ها تصمیم‌های شما رو هدایت کنن، پول دیگه ارباب شما نیست، بلکه پول خدمتگزار شماست. بیایید این موضوع رو موشکافی کنیم، اونم در 3 مرحله. مرحله اول:
ارزش‌های خودتو بشناس، نه فقط اهدافتو. به همه ما گفته میشه که اهداف درآمدی تعیین کنیم، ولی به ندرت به ما یاد داده میشه که بپرسیم وقتی دارم اون پولو به دست میارم دلم میخواد چه احساسی داشته باشم؟ آیا خواهان آزادی، خلاقیت، مشارکت یا سادگی هستم؟ اگه مسیری که برای کسب درآمد طی می‌کنید ارزش‌های بنیادی شما رو زیر پا بذارن، دیگه مهم نیست که چقدر درآمد دارید. شما احساس پوچی می‌کنید، از کارتون بیزار میشید و سیستم عصبیتون دائما در یک حلقه جنگ یا گریز باقی میمونه. پس ابتدا ارزش‌هاتون رو تعریف کنید، اونا رو نامگذاری کنید و بعد کسب و کار یا مسیر شغلیتون رو بر اساس اون ارزش‌ها بنا کنید، نه برعکس. مرحله دوم، آن نقش آفرین درونتان را التیام دهید. خیلی از ما در دوران کودکی یاد گرفتیم که برای جلب محبت نقش بازی کنیم، برای تحت تاثیر قرار دادن، برای راضی کردن دیگران، برای اینکه اون بچه خوبه باشیم و ما این انرژی رو با خودمون به شیوه کسب درآمدمون هم میاریم. برای جلب تایید دیگران خودمون رو به آب و آتیش میزنیم، نه فقط برای اینکه احساس امنیت کنیم. ما وانمود میکنیم کسی هستیم که نیستیم. این نقش آفرین موجودی شیطانی نیست، او برای محافظت از شما به وجود اومده. اما حالا دیگه بهش نیازی ندارید. خلق درآمد همسو با درونتان یعنی خود واقعیتان را نشان دهید، حتی وقتی احساس آسیب پذیری میکنید، حتی وقتی میترسید که دیگران شما رو درک نکنن، چون اصالت افراد درست را به سمت شما جذب میکنن، همونایی که استعداداتون برای اوناست. و اینجاست که کار حس و حال رسالت پیدا میکنه. مرحله سوم، فراوانی را از نو تعریف کن. پول فقط یه شکل از فراوانیه و گاهی اوقات وسواس فکری در مورد پول دقیقاً جلوی همون جریانی رو میگیره که در تلاش برای ایجادش هستید. فراوانی همچنین به معنی زمان، سلامتی، روابط، انرژی خلاق و آرامش نیز هست. و وقتی که شروع به عمل کردن در راستای اشکال مختلف فراوانی میکنید، نه فقط پول، فرصت‌هایی رو جذب میکنید که بی درد سر به نظر میرسن. دیگه دست از زور زدن بر میدارید. دیگه دست از دویدن به دنبال هر چیزی میکشید. و همینجاست که جادو اتفاق میفته. یونگ میگه امتیاز یک عمر، امتیاز یک زندگی اینه که شما درون به کسی که واقعا هستی تبدیل بشی. اگه به اون نسخه از خودت، یعنی نسخه‌ای صادق، کامل و گویا تبدیل بشی، پول از راه‌هایی پدیدار میشه که هرگز انتظارش هم نداشتی. شاید نه فوری، شاید نه طبق زمانبندی جامعه، اما پول به سمتت میاد، چون سرانجام تو با حقیقت وجودت همسو شدی. بنابراین به این نتیجه میرسیم پول درآوردن میتونه یه مسیر معنوی باشه، اما تنها در صورتی که حاضر باشی با چیزی که در درونت هست روبرو بشی. ترس‌های قدیمیت، داستان‌هایی که به ارث بردی و با استعدادهای پنهانت. چون عمیق‌ترین ثروت در حساب بانکی شما نیست، بلکه در تبدیل شدن به فردیه که دیگه برای احساس ارزشمندی خودش رو رها نمی‌کنه، از خودش فاصله نمیگیره و در تلاشه که به کسی تبدیل بشه که میتونه موفقیت رو در آغوش بگیره بدون اینکه در این مسیر روحش رو از دست بده. این سفریه که ارزش داره شروعش کنید. اگه این حرفا جرقه‌ای در ذهن شما ایجاد کرد، اگه همین حالا در حال زیر سوال بردن مسیر مالی خودت هستی، نظراتتو در کامنت ها بنویس. و بسیار سپاسگزارم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردی.